عناصری که روی هم رفتن سبب شناخت یک قوم و مردم می شود و یا یک گروه قومی را از گروه قومی دیگر امتیاز می بخشد به نام هویت یاد می گردد. این اجزا و عناصر عبارت است از تاریخ، فرهنگ و هنر، مذهب، قوم و به قوم جغرافیا. این اجزا و عناصر مکون هویت یک مردم است. باید این اجزا و عناصر همه دارای وزنه باشد. اگر یک عنصر وزنه پیدا کرد و عنصرهای دیگر به دست فراموشی سپرده شد، اختلال هویتی وجود می‌یابد و اختلال هویتی سردرگمی‌های معرفتی را وجود می‌یابد. مثلا جسم انسان یا پیکر انسان دارای اجزا و عناصر است و اجزا و عناصر بدن مکون و سازنده بدن است. اگر این اجزا و عناصر از همدیگر جدا شد و به صورت انفرادی و بدون ارتباط با اجزا و عناصر دیگر مورد مطالعه قرار گرفت، نتیجهش سردرگمی معرفتی است. اگر ما چشم را که یکی از عناصر بدن هست بدون ارتباط با سایر عناصر بدن مورد مطالعه قرار گرفت، سردرگمی معرفتی نتیجه است. و همین قسم قلب و سایر اجزا. بنابراین اجزا و عناصری که مکون یک ماهیت است باید در ارتباط با همدیگر مورد مطالعه قرار بگیرد تا مجموعه از او اجزا و عناصری که ماهیتی یک پدیده را تشکیل بدهد به صورت جامع مورد شناسایی قرار بگیرد. حال اجزا و عناصری که هویت هزاره ها را می‌سازد آیا در ارتباط با هم مورد مطالعه قرار گرفته است و همه‌اش دارای وزنه واحد است یا نه؟ این اجزا و عناصر جدا جدا و بریده از همدیگر مورد مطالعه قرار گرفته است و در نتیجه یکش وزنه پیدا کرده و باقی عناصر بی وزنه شد و در نتیجه از لحاظ هویت شناسی هزارها دوچار سردرگمی معرفتی شده است. بعد از سرکوب خونی همراهان هزارها همون قسم که قلعه‌هاشون جغرافیا و سرزمین خود را از دست داد و به بردگی کشیده شد، هویت زنایی هم شد. فرهنگش تغییر شد، زبانش تغییر شد، تاریخش تغییر شد و در نتیجه هم از لحاظ فرهنگی
و هم از لحاظ تاریخی و عنوان یک ملتی بی‌هویت در بین سایر ملت‌ها درآمد. اما وقتی که هزارها شروع کردند به احیای هویت، بیشتر روی یک عنصر تاکید کرد. سایر عنصرها با ورطه فراموشی است. این عنصر مذهبی بود، عنصر قومی و سایر عناصر با ورطه فراموشی است. مردم شروع کردند به ساختن مسجدها، حسینی‌ها و تکایه‌ها در شهرهای افغانستان و این مرکز مذهبی بیشتر مبلغ هویت مذهبی هزارها، اما هویت قومی و ملی هزارها با ورطه فراموشی است. بنابراین هویت مذهبی وزنه پیدا کرد و هویت قومی مردم بی‌وزنه شد. کتاب‌ها در رابطه با هویت مذهبی تحلیل میشه. سخنرانی‌ها ضد مذهبی میشه. مباحث هم ضد مذهبی میشه. روی همین جهت است که ادبیاتی شناسی که به وجود آمد نیز سلیقه مذهبی داشت و او عبارت است از حمله حیدری. حمله حیدری سروده بازی بیکودی است. در این سروده مذهبی حماسه ها، شجاعت و دلیری که مبتنی بر فرهنگ مذهبی است به تمثیل کشیده میشه و در نتیجه هزارها از تاریخ مذهبی خود، از شخصیت‌های مذهبی خود، از قهرمان‌های مذهبی خود آگاهی پیدا می‌کنند. اما از تاریخ ملی خود، شخصیت‌های ملی خود و قهرمان‌های ملی خود ناآگاه باقی می‌مانند و در نتیجه دارای اختلال معرفت هویتی میشن و یا معرفت ناقص را از هویت خویش به دست میبرند. کشوری همسایه ما ایران که ما در قرن قدیم هستیم، او هم روی هویت مذهبی خویش تکیه می‌کنند و هم روی هویت ملی خویش، هم ادبیات مذهبی به وجود می‌آورد و هم ادبیات ملی و ادبیات ملی شاهنامه فردوسی است. شاهنامه در قالب بهترین ادبیات حماسی تاریخ اسطوره‌ای ایران
قهرمان‌های اساطیری ایران و شخصیت‌های اساطیری ایران را به تصمیم کشیدند و از این طریق و این هویت مذهبی و هویت قومی یک وزنه ایجاد کردند و در نتیجه معرفتی که اونها به دست میارند هم معرفت مذهبی است و هم معرفت ملی و به این صورت از سردرگمی‌های معرفتی هویتی نجات پیدا می‌کنند. شخصیت‌هایش را ببینید. دکتر شریعتی همه پیزه که اسلام شناسی را تکمیل می‌کند باز شناسی هویت ملی ایرانی را تکمیل می‌کند. مرتضی مطهری ایدئولوژ دیگری مذهبی همه قسم که حق الهی اصول و فلسفه اصول فلسفه الروش ربانیسم را تعیین می‌کند خدمات متقابل ایران و اسلام را تعیین می‌کند. ببینید اونها چون جهت هویتیش مشخص شده حرکت‌های علمی و حرکت‌های فلسفیش هم مشخصه، هم جنبه مذهبی دارد و هم جنبه ملی و از این جهت هویت را که برای مردم خود ترسیم می‌کند یک هویت جمعی است. اما مردم ما روی یک عنصر تکیه کرد و سایر عنصرها را فراموش کرد. از میان این عنصرها اونچه که مورد غفلت زیادتر قرار گرفته هنر موسیقی است. حتی این عنصر را در تقابل با مذهب قرار داده و برای ممنوعیت این هنر مجوز مذهبی تراشیده. موسیقی هم یک جنبه‌اش زیادتر برجسته شده و جنبه دیگر هم مورد نفرت قرار گرفته. موسیقی عبارت از آهنگ‌هایی است که غالباً تولید سرور شادمانی می‌کند و بعضی اوقات هم تولید غم و حزن و اندوه، غالباً تولید شادمانی. اما در میان مردم ما عنصر غم و اندوه مانده شده. او عنصری که شادمانی ایجاد می‌کند مورد نفرت قرار گرفته. روی از این جهت است ما آهنگ‌های شاد کم داریم و با آهنگ‌های شاد مخالفت صورت می‌گیرد. اما آهنگ‌هایی که حزن و اندوه و غم را به تصویر می‌کشند زیاد است. روی این جهت است که آهنگ‌های نوحه و سرودتر نوحه که بیشتر مردم را محزون و مغموم می‌کند در میان ما رواج دارد. در وطن که اونم کتاب نبود اما در حق آنم یک کتابچه‌ای بود سرمایه به نام چین به نام بیاز به نام بیاز
یاد بشه این در خانه و هر خانه باید داشت اما او عنصری